سلام دوستان، سالمی هستم، مربی مهارتی آموزشگاه پاس. خیلی از دوستان سوال کردن که ما چطوری میتونیم کلاجمون و گازمون رو کنترل کنیم، هماهنگ کنیم با هم دیگه، بتونیم نیم کلاجمون رو راحت انجام بدیم. خب امروز براتون یه روش جدید میگم. خب دوستان، همونطور که می‌بینید من از یه آجر استفاده کردم که بتونیم کلاج رو با گازمون تنظیم کنیم. حالا شروع میکنیم. آجر اومدم بالا، من پا رو نشونتون میدم. کلاج رو آروم ول میکنه، گاز گاز گاز، کلاج آروم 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 ایست. احسن، دوباره انجام بده. احسن، دوباره برمیگرده عقب. این بهترین روش برای اینه که بتونید کلاجتون رو با گازتون رو هماهنگ کنید. موفق و پیروز باشید.